سلام دوستان، امروز میخوام کتاب دوباره فکر کن نوشته آدم گرانت رو بهتون معرفی کنم و درباره این کتاب با هم صحبت کنیم. نمیگم این کتاب زندگی شما رو زیر و رو میکنه، ولی میتونه تاثیرات مثبتی تو زندگیتون داشته باشه. و ایده اصلی این کتاب اینه که ما باید در افکار و عقایدمون تجدید نظر کنیم و این ایده رو از جنبه‌های مختلف بررسی میکنه. مثال جالبی کتاب میزنه. کتاب میگه که اگه کسی امروزه از یه ویندوز قدیمی مثلا ویندوز 95 استفاده کنه، همه مسخرش میکنن، ولی خیلی از ماها داریم با تفکرات گذشتمون زندگی میکنیم و حاضر نیستیم در این تفکرات گذشته تجدید نظر کنیم. همه ما درکی از جهان اطرافمون داریم و فکر میکنیم که جهان اطرافمون داره با اون قوانینی که ما فهمیدیم داره میشه و اگه عقایدمون رو عوض کنیم جهان به هم میریزه. به خاطر همین سعی میکنیم که تفکرمون رو عوض نکنیم و این عوض نکردن تفکر باعث میشه ما حقایقی از جهان رو درک نکنیم. در درون همه ما یک دادستان، یک سخنران و یک سیاستمدار وجود داره که سعی میکنه که از عقاید و تفکرات ما در مقابل تفکرات و نظرات مخالف با ما دفاع کنه. و کتاب میگه که ما باید در هر لحظه به صدای ذهنمون گوش کنیم و سعی کنیم از جنبه دانشمند به موضوعات اطرافمون نگاه کنیم. نگاه یک دانشمند هیچ وقت تعصب نداره و همیشه به دنبال کشف موضوعات جدیده. جالب این که افراد باهوشتر سخت‌تر عقایدشون رو عوض میکنن، چون این افراد سیاستمدار، دادستان و سخنران درونشون بسیار قوی‌تر از افراد عادی هست و این افراد به راحتی میتونن بقیه رو متقاعد کنن که نظرشون درسته. به همین دلیل زیاد در نظراتشون تجدید نظر نمیکنن. مایک لازاریتس یه نابغه بود که یه ایده فوق‌العاده مطرح کرد که چجوری میتونه گوشی‌های همراه ایمیل دریافت کنن و به راحتی به همدیگه پیغام بدن. اون در سال 2009 شرکت بلکبری رو تأسیس کرد و این شرکت تونست نیمی از بازار موبایل آمریکای شمالی رو در اختیار بگیره. ولی مشکل مایک این بود که قدرت تجدید نظر نداشت. وقتی اپل از گوشی‌های لمسیش رونمایی کرد، خیلی از مهندسین که تو بلکبری بودن به مایک گفتن که باید در طراحی گوشی‌هاش تجدید نظر کنه و اون صفحه کیبوردی که پایین گوشی‌هاش میذاشته و کنار بذاره. ولی مایک قبول نکرد و یه سری توجیه آورد، یه سری آمار و نظرسنجی ارائه داد که مردم طرفدار گوشی‌های بلکبری هستن به خاطر اینکه اون صفحه کیبورد رو دارن. و در نهایت شرکت بلکبری امروز ورشکست شده و هیچ سهمی از بازار موبایل در اختیار نداره. در سال 1950 تقریباً 50 سال طول کشیده بود که دانش پزشکی 2 برابر بشه، ولی امروزه هر 2 سال یک بار دانش پزشکی 2 برابر میشه و در جهانی که به این سرعت در حال تغییره، اگه ما در افکار و عقایدمون تجدید نظر نکنیم محکوم به نابودی هستیم. مثل مایک. کتاب در فصل دومش داستان جالبی از یک خانم خیاط به نام اورسولا مرکس رو تعریف میکنه. این خانم نابینا بود ولی خودش قبول نمیکرد که نابیناست. اون توصیف دقیقی از خونش، حیوان خونگیش و وسایل خونش ارائه میکرد، ولی وقتی چند وسیله روی میز قرار میدادن و ازش میخواستن که این وسایل رو نام ببره، اون بهونه میآورد اتاق تاریکه و به دلیل تاریکی نمیتونه تشخیص بده. اولین بار این بیماری رو پزشکی به نام گابریل آنتون کشف میکنه و به این بیماری سندروم آنتون گفته میشه. در این نوع بیماری خود بیمار نمیدونه که نابینا شده و خیلی از ما هم به سندروم آنتون دچار هستیم و خیلی از ماها نمیدونیم که نمیفهمیم. یه اثری وجود داره به اسم اثر دانینگ کروگر که آقای کروگر آزمایش‌های زیادی طراحی کردن و متوجه شدن که افرادی که اعتماد به نفس بالاتری دارن توهم دانایی بیشتری هم دارن و این اعتماد به نفس بالا باعث میشه ما دچار سندروم آنتون بشیم و ندونیم که نمیفهمیم. اینو شما در شخصیت‌های خودشیفته میتونید به وفور ببینید. کتاب در فصل سوم درباره لذت اشتباه کردن صحبت میکنه و داستان جالبی از یک فیزیکدان انگلیسی به نام اندرولین رو تعریف میکنه. اندرولین یک کشف بزرگ کرده بود، یه سیاره جدید پیدا کرده بود و این کشفش رو در یکی از معتبرترین مجلات علمی چاپ کرده بود
و قرار بود این کشفش رو در یک مجمع بزرگ علمی ارائه بده. ولی اندرو متوجه میشه که در محاسباتش اشتباه کرده و به احتمال زیاد سیاره‌ای که اندرو کشف کرده بود اصلا وجود خارجی نداره. اندرو به روی سم میره و شجاعانه به همه میگه که اشتباه کرده بود و تمام حضار ایستادن رو تشویق میکنن. اعتراف به اشتباه چیزی از شایستگی‌های ما کم نمیکنه، ولی متاسفانه در ایران ما همیشه به خاطر اشتباهاتمون تنبیه و تحقیر میشیم و این تفکر در ناخودآگاه ما شکل گرفته که اشتباه نکن تا تنبیه نشی و تحقیر نشی. ولی این در حالیه که تا ما اشتباه نکنیم یاد نمیگیریم و موفق نمیشیم. برای درک بهتر این موضوع بیاید یک کاری انجام بدیم. یکی از اشتباهات زندگیتون رو به یاد بیارید. حالا جای کلمه اشتباه رو با تجربه عوض کنید و به جای اینکه بگید در فلان موضوع اشتباه کردید، بگید من فلان موضوع رو تجربه کردم. حالا به احساس درونیتون توجه کنید. متوجه میشید که بار روانی اون اتفاق براتون کمتر میشه. نویسنده معتقده که تعارض و تفاوت عقاید باعث رشد جامعه میشه و اگه در جامعه همه مثل هم فکر کنن، اون جامعه هیچ رشدی نمیکنه. برادران رایت وقتی میخواستن اولین هواپیما رو بسازن خیلی با هم اختلاف نظر داشتن و معمولا کارشون به جر و بحث و دعوا میکشید. اونا در نحوه کار ملخ هواپیما با هم اختلاف نظر داشتن، ولی در نهایت به این نتیجه رسیدن که به جای استفاده از یک ملخ باید از دو ملخ استفاده کنن و این دو ملخ باید در خلاف جهت همدیگه حرکت کنن و این دو ملخی که در خلاف جهت همدیگه حرکت میکردن انسان رو از زمین بلند کردن. در فصل 5 نویسنده این موضوع توضیح میده که چطور در بحث ها برنده شیم. داستان یک مسابقه مناظره‌ای رو تعریف میکنه که هانریش ناتارجان 31 ساله در مقابل دبرای 8 ساله قرار گرفته بود که دبرا در واقع هوش مصنوعی بود که میلیاردها مقاله رو مطالعه کرده و مناظره درباره این بود که آیا دولت باید بودجه‌ای رو به پیش دبستانی اختصاص بده یا نه، که هاریش مخالف اختصاص این بودجه بود و دبرا موافق. ولی در نهایت هاریش مناظره رو برنده میشه. ولی چطور یک انسان با اطلاعات محدود تونست در مقابل هوش مصنوعی که میلیاردها مقاله رو مطالعه کرده برنده بشه؟ نکته اینجاست که هاریش در بحث بسیار منعطف بود و به دقت به صحبت‌های دبرا گوش میداد و خیلی جاها نظرات دبرا رو قبول میکرد و همین مورد باعث برنده شدن هاریش شد. اگه شما میخواید در بحثا برنده شید، باید طرف مقابل شما احساس کنه که شما به دنبال حقیقت هستید و نه اثبات عقاید خودتون و بهتر شما هم مثل هاریش بخش‌هایی از تفکر طرف مقابلتون رو تایید کنید و فقط به فکر برنده شدن در بحثا نباشید. در کتاب عکسی از هرم عدم توافق که توسط پال گراهام ایجاد شده وجود داره. این هرم نشون میده که اکثر افراد زمانی که با نظری مخالف نظر خودشون روبرو میشن، شروع به تحقیر طرف مقابل میکنن و این مورد شما خیلی زیاد در ایران میتونید ببینید. یکی از جالبترین بخشای کتاب از نظر من فصل 9 کتابه که نویسنده داستانی از یک معلم تاریخ به اسم اریک مکارتی رو تعریف میکنه. اریک یک معلم تاریخ بوده و کتاب‌های تاریخی رو به دانش آموزاش میداده که مطالعه کنن. یکی از دانش آموزان اریک به اریک اعتراض میکنه که مطلبی که در کتاب اومده اشتباهه و اریک از قصد این کتاب‌ها رو در اختیار دانش آموزاش قرار میداده که به اونها بگه که هر مطلبی که در کتاب‌ها اومده درست نیست و این تفکر رو در اونها به چالش بکشه که وقتی با مطلبی روبرو میشن باید با نگاه انتقادی به اون مطلب نگاه کنن و چرا بگن. متاسفانه در سیستم آموزشی ما این موضوع اصلا وجود نداره و از بچگی به ما یاد دادن که درست همونیه که تو کتاب گفته و این تفکر رو در ما به وجود آوردن که چرا نگیم و این در زندگی اجتماعی ما هم ادامه داشته. مثلا در زمان کرونا ورود واکسن کرونا به کشور ممنوع شد
و هیچ کس هم نپرسید چرا و بر اساس کدوم آزمایش علمی ورود واکسن کرونا ممنوع شده. این در حالی بود که ورود این واکسن ها میتونه جون خیلی ها رو تو کشورمون نجات بده. در جامعه ما پدیده مقدس انگاری وجود داره و یکی از دلایلی که ما اعتراض نمی کنیم و چرا نمیگیم همین مقدس انگاریه. ما در مورد مسائلی که برامون مقدس کردن هیچ وقت اعتراض نمی کنیم و چرا نمیگیم و تا وقتی که چرا نداشته باشیم و سوال نکنیم رشدی نخواهیم کرد. کتاب ایراداتی هم داره، با اینکه مطلب جدید و نوعی رو مطرح میکنه، ولی مثل خیلی از کتاب هایی که در این حوزه نوشته شده خیلی موضوع کش میده و مثال های خسته کننده زیادی میزنه و شما برای درک موضوع اصلی باید کمی حوصله کنید. ایراد دومی که به کتاب میشه گرفت اینه که تجربه یک فرد رو تعمیم عام میده و یک نتیجه کلی از اون میگیره. مثلا داستانی که درباره رفتار کاندیداها در انتخابات ایسلند تعریف میکنه رو نمیشه به کل دنیا تعمیم داد. شاید این نتیجه گیری فقط در ایسلند درست باشه و در بقیه جاهای دنیا اشتباه باشه. و ایراد سوم این که نویسنده فصلها رو با تیترهای خیلی خوبی شروع میکنه و شما در ادامه انتظار دارید که نویسنده نتایج آزمایشات علمی خیلی زیادی رو برای تایید حرفاش ارائه بده، ولی به جز چند مورد بیشتر نویسنده تجربه شخصی افراد رو بیان میکنه. ولی در کل خوندن این کتاب برای کشور ما بسیار مفیده. کشور ما دچار تعصبات فرهنگی و مذهبیه و ما نیاز داریم که در تفکراتمون تجدید نظر کنیم و این تعصبات باعث شکاف بین نسل ها شده و نسل گذشته تفکرات نسل جدید رو اصلا قبول نداره و اگه ما علاقه‌مند به پیشرفت کشور و آینده فرزندانمون هستیم باید همیشه در تفکراتمون تجدید نظر کنیم. اینجا کانال نیمکت، ما در این کانال به شما کتاب معرفی میکنیم و اون کتاب ها رو با هم بررسی میکنیم و در این ویدیو کتاب دوباره فکر کن نوشته آقای آدم گرانت رو با هم بررسی کردیم. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه و گذاشتن لایک و کامنت اجباری نیست، ولی با این کار میتونید از ما حمایت کنید و تا ویدیوی بعدی خداحافظ.